درود. الهام از اشعار سعیدای نصفی. غزل با نام آمد به یاد. مرغی به بالو پره دیدم دلم آمد به یاد. ناله جغز شنیدم منزلم آمد به یاد. از فریب و وعده های او شدم راضی به مرگ. شب همه شب دست و تیغ قاتلم آمد به یاد. در تلاشی بحر چون گرداب سرگردان شدم. حسرتی لبخای خشکی ساحلم آمد به یاد. سر نزد از کشتزاری عمری من غیر از سپند. سوختم چون مزرعه بی حاصلم آمد به یاد. صیدا دیدم دلم افتاده برگی لاله را. تیغ ناخک خورده صیدی بسمیلم آمد به یاد. این بود غزل از اشعار سعیدای نصفی. من جورای و یاسمینه улуғбековна خواننده صنف دهه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 با نام سوانو غیاث‌الدین شهر ترسونزاده می باشم.